برای چی اومدین اینجا؟ اومدین که بدبختی ما رو ببینین؟ یا اومدین که بهمون بخندین؟ یا اینکه میخواستیم ببینین بعد مرگ مامانمون چه کاری میتونیم بکنین که ما هم بمیریم؟ چرا مزخرف میگی؟ بابا تو خواهرت کجان؟ صداشون بزن. چرا؟ اونا رو هم میخواین بکشین؟ چون مطمئنم برای شما زیر پا کردن زندگی یک نفر یا بی‌آبرو کردن و از بین بردنش کار سختی نیست. من نمیفهمم که خدا شما رو برای چی انسان خلق کرده و به دنیا فرستاده، چون در درون شما چیزی به اسم انسانیت وجود نداره. عابده عمه این درست نیست. باید از اینجا بریم. احتمالاً نباید اینجا میومدیم. هرچی فکر میکنم حقتون اینه که شما رو فرش زیر پامونم حساب نکنیم. نه همدردی، نه تسلیت و نه پیوندی. شما اصلا لیاقتشو نداریم. نمیخوایم. این تسلیت دروغینتون رو نمیخوایم، چون این مامانمو بر نمیگردونه. میتونین از اینجا برین. عابده به خودت بیا، برو داخل. گفتم برو داخل. عابده درست حرف بزن. ایشون مادر شوهر مومن است، به جای مامانته. و در ضمن این چه طرز رفتار با مهمونیه که اومده؟ شما که اصلا نمیتونین اختیار زبونتون رو داشته باشین. جای مامانم نگین. این جای مامانم نیست. نمیدونم انتقام کدوم دشمنیشو از زمون گرفت. چطور زبون به دهن بگیرم؟ چطور؟ شما نباید اینجا می اومدین. کاملا درست گفتی. خیلی اشتباه کردم. جبار، من بهتون گفتم که با وصلت کردم با اینا من بزرگترین اشتباه زندگیمو کردم. درسته. پس هر جور میخواین اشتباهتون رو اصلاح کنین، اما خواهش میکنم الان از اینجا برین لطفاً. عابده کوچیکه، احساساتی شده. من از طرفش ازتون معذرت میخوام. ما از شما نه شکایتی داریم و نه گله‌ای. شما آدمای بزرگی هستید. آدمای بزرگ هیچ وقت اشتباه نمیکنن. دارم میرم، ولی به حرفم خیلی خوب با دقت گوش کن. اگه گناه باباتونو بخواین الکی گردن من بندازین، پس اون روی منو میبینین. بریم جبار.